درود بینندگان گرامی، هواداران برنامه‌های مستقیم سامانه آیل تیجی. روز و روزگارتان به خیر و شادی باشد. برنامه نوبتی مهاجرت به خطر است و با شما هستم چون هر وقت سید احسان جلالیان. بیننده های گرامی، امروز یک موضوع خیلی مهم است که ما میخواهیم در دایره سلسله برنامه ها در سمت مهاجرت مورد بحث و بررسی قرار بدهیم. این هم باشد وابسته به کسب آموزی، از کسب آموزی تا یافتن کار در خارج کشور. این موضوعی هست که امروز ما مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. یادرس میکنیم که ما مهمان داریم و این موضوع را در بحث میگذاریم با مهمانهای برنامه ما هستند سفربک گلوف، کارمند مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان و اینچنین فیروز جان مرادوف، هماهنگساز مؤسسه دولتی مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر در شهر دوشنبه. خوش آمدید به استودیوی ما. و بیننده های گرامی، مهرانشاه عثمان زاده هست که ما را با بینندگان پیوست میکنند. رقم های ما خیلی فعال است، شما میتونید که خوب تماس گیرید و همینطور ما میتونیم شما را پیوست کنیم و همینطور شما میتونید که نظر و اندیشه ها یا هر سوالی که وابسته به موضوع ما است اونا برای بدهید. حتما به سوال های ما شما پاسخ میگن هم صحبتان ما. تلفن رقم ها رو من برای شما میگم. رقم ها در استودیو فعال هستن. عین حال 92 743 1008 و 555 56 1006 این رقم هایی است که ما شما را پیوست میکنند و همینطور سوال های خود را میدیم. بیاید من هر سوالی که عین حال در دست من است اینا از جانب بیننده ها داده شده است و من کوشش میکنم که تمام سوال هایی که هم از جانب بیننده ها داده شده است هم اون سوال هایی که ما آماده کردیم نه برای خب مهمان های برنامه بدهیم و ایشان به سوال های ما پاسخ بگه. خب بیاید شروع میکنم از یک معیوبه که خب سوال دادن. نامشون ایوب است، 18 سال دارن. ایشان میگن که با سبب دشواری های زندگیمان میخواهم به مهاجرت مهنتی روم. باری اول سفر کرده ایستادم، برای همین در باره مهاجرت خیلی کم معلومات دارم. میخواهم دانم که مهاجر پیش از سفر کردن به روسیه کدام کسب را باید آموزد. مرحمت. سراول میناداری خود را با تشکیل کنندگان برنامه آیل تیجی میرسانم و اینچنین سلام و درود خود را با تماشاگران برنامه آیل تیجی میرسانم و پیش از آن که به سوال برادر جواب بدهم و میخوام کمی از خدمت رسانی های مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان روشنی اندازم. البته خیلی که معلوم است از سخنرانی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در مراسم افتتاحی مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان از 15 مارس سال 2012 قید نمودند که باور دارم که مرکز مذکور با تمام شرایط معاصر تعلیمی مهیا شده همچون تحفه ارزنده دولت و حکومت ارزیابی و قبول می‌گردد و البته مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 5 مارس سال 2008 تحت رقم 115 تأسیس داشته است و خدمت رسانی هایی که عین زمان مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان و شهروندان جمهوری تاجیکستان و بیرون از جمهوری تاجیکستان میرسانند. این تأسیس دادن فیلیال های مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان در شهر و ناحیه های جمهوری میباشد و اینچنین سمت فعالیت مرکز این سراول بالام برداشتن دانش، ملکه و مهارت کسبی توسط کسب آموزی و سفربک جان بید در این سمت حالا صحبت ادامه میدهیم. خب بید یک کمی مشورت بدهید به همین ایوب که گفتن من مراتبه اول میروم و چی رو باید دانم و کدام کسب رو باید بله برادر ایوب سوال دادن که من میخوام به مهاجرت مهنتی سفر کنم اما از روی کدام کسب ها من میتونم که طلبات یعنی در دولت های اروپا با جای کار تامین گردم و صرف طلب باشن و به این برادر گفتنی هستم که
сараввал интихоби касб аз худи шаҳрванд вобастагӣ дорад ва ман танҳо ба шаҳрванд бародар Аюб равшанӣ меандозам ки айни замон шаҳрвандоне ки ба муассисаи давлатии маркази таълимии калонсолии Тоҷикистон барои ба касбомӯзӣ ба давлатҳои Аврупо сафар мекунанд бисёртар аз рӯи касбҳои андувачӣ, рангуборчӣ, челонгари таҷҳизотҳои сантехникӣ, кавшергари барқӣ, кавшергари газию барқӣ, челонгари таъмири автомобил ва занҳо бошанд аз рӯи касбҳои қаннодӣ, ошпазӣ, ороишгарӣ, дузандагӣ ва инчунин аз рӯи касбҳои барқчӣ, дуредгар, бетонрез, хишчин ва дигар касби ихтисосҳо ки айни замон ман номбар кардем, инҳо бисёр серталаб ки буданд. Ман ба бародар яъне пешниҳод кардам ва онҳо метавонанд ки ба маркази таълимии калонсолии Тоҷикистон муроҷиат кунанд. Айни замон марказ тибқи иҷозатномаи агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад ва зиёда аз рӯи 114 касбу ихтисосҳо дар иҷозатнома ҷойгир мебошанд ки метавонанд омада дар он ҷо мутасаддиён тамоми маълумотҳо ва бо тамоми касбҳое ки дар иҷозатнома ҳастанд равшанӣ андозанд. Хуб, ташаккур мекунам ва инҷа меҳроншоҳ ишора доранд ки як нафар дар хати алоқа ҳастанд. Бемешунем. Алло, салому алайкум. Салому алайкум. Бифармоед, аз куҷо занг мезанед, чӣ ном доред ва чӣ суол? мо аз шаҳри Турсунзода занг мезанем. Хуб. من زنی و هنرمند هستم و هر خیلی شیرینی ها کوچک‌تر توپ آموزه میکنم، لیکن همین برای همین خصوصا این همین هنر در نویسندگی دیپلم ندارم و همین اگر دولت خارجی رفته و همین هنر من میتونم که اگر مبلغ به دست بیارم تو کار کنم میتونم، یا اینکه میتونم فقط امتحان سپرده دیپلم مرکز کسب آموزی رو بگیرم یا حتما باید تحصیل کنم؟ از همین خدمات مهاجرت پرسیدم که زنها رو برای کار در همین سیخ‌های قنادی، یعنی همیشه سیخ‌هایی که همیشه شیرینی ها تیار میکنن و خارجی روان میکنن یا نه؟ یعنی همین هنرمندایی که همیشه کسب دارن، همیشه مهارت دارن. تشکر میکنم. ایشان هنر دارن، معلومات ندارن، یعنی معلوماتی که تصدیق کنند ایشان را که همین گونه هنرمندن ندارن. به کار میگیرن در خارج کشور یا نه؟ من با خواهر خود چنین پاسخ میدیم که این زمان مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالی تاجیکستان از روی 3 سمت فعالیت کسب آموزی کار و فعالیت میکند. یکی از این سمت ها این سمت برنامه مساعدت به شغل اهالی میباشند که طریق راهخطهای شعبه های اگنتی مهنت و شغل اهالی با طریق رایگان میتوانند آمده تحصیل کنند و این هم طلبات های خود را دارند. اگر آنها خانه‌نشین باشند یگان یا نخونند و در یک عائله کم‌زاد قرار داشته باشند و آنها میتوانند به ممنوعیت به یگان مشکلی با مرکزهای تعلیمی و فیلیال‌های آن با طریق راهخطهای شعبه‌های اگنتی مهنت و شغل اهالی مراجعه کنند و از 2 ماه تا 3 ماه در آنجا رایگان میخونند و صاحب حجت میشوند. و سمت دیگری ما این اون به معلومات نمیتواند کار کردن؟ نه، البته به معلومات بعضی دولت‌های اروپا هستند که به حجت تصدیق کننده کسبیت به کار میگیرند، لیکن ما با مشتری محترم میخوایم برسانیم که از همه بهترش اول اومده مراجعت کنند، صاحب حجت شوند و بعدا به دولت‌های اروپا سفر کنند، چون که یگان مشکلی ایجادی در همون مسئله کاریش پیدا نگردد. تشکر میکنم. نفر دیگر هست در خط علاقه، بیاد میشنیم. الو، السلام علیکم. علیکم سلام. مرحبا، بفرمایید. از کجا زنگ میزنید؟ من زلفی از خوجند. وقت بیگناه پلیس بازداشت میکنند، مهاجر چیکار باید کند؟ خب، تشکر میکنم. بیگناه وقت مهاجر رو بازداشت میکنن چیکار کنم؟ میگم به کجا مراجعت کنم؟ فیروز جان فکر میکنم شما پاسخ میدید. مرحبا. ولی من به این سوال چنین پاسخ دارم که وقتی که مهاجر رو بیگناه دستگیر میکنن، البته که مهاجر هر یک مهاجر حقوقهای خود رو دارد که نمیخواهد که حقوق خود پایمال گردد. در این حالت وای به همون
سفارت جمهوری تاجیکستان در همان دولت میتواند مراجعت کند که در اونجا در آن سفارت حقوق شناس ها و ادوکات های همین جمهوری همان هستند که با آنها میتوانند در این سمت کمک خود را رسانند. خب تشکر میکنم و اینجا مهرانشاه میگن نفر دیگر هست و میشنویم. الو سلام علیکم. الو السلام. مرحبا، بفرمایید. از کجا زنگ میزنید و چی سوال دارید؟ از شهر دوشنبه. برای در روسیه گشودن آشخانه به مهاجران چه لازم می شود؟ اگر آشخانه تاجیکی و ترغیب فرهنگ تاجیکان باشد، سفارت تاجیکستان در روسیه دستگیری میکند یا نه؟ خب تشکر. شما خودتون باز کردنید آشخانه؟ مادرم. تشکر میکنم برای سوال و خوش میکنم وقتی من پاسخ میگن هم صحبتون من شما که تماس گرفتید ما شاید دیرتر میبرداریم تلفن شما را و این خاطر شما صبر کنید و حتما ما شما را پیوست خواهیم کرد. در خط علاقه شاید چند دقیقه میستید و ما همینطور شما را پیوست خواهیم کرد. خب با این سوال فیروز شما پاسخ میگید فکر میکنم؟ البته ما پاسخ میگیم لیکن در این باره کمی هم باشد معلوماتی کمتر داریم چون که سمتی که مهاجر میرود در دیگر دولت یک صاحبکار فعالیت صاحبکاری شدنی می شود. در این هنگام حتما وای با یگان صاحبکاری وای کشوری که وای میخواهد باید در همکاری میتواند که با عقیده من که در همکاری با صاحبکاری چه دولت روسیه باشد چه دیگر دولت باشد در همکاری با دیگر صاحبکاران میتواند که فعالیت صاحبکاری خود را مشترک میشود. بله در فعالیت مشترکی میتواند با عقیده من. سلامت باشند و من میدونم که ما یک سوال دادیم دیگر 3-4 سوال از جانب شنونده شد، بیننده های ما شد چون خیلی فعال شدن. من تشکر میکنم از بیننده های گرامی به خاطر آنه که توجه دارن به برنامه ما همینطور سوال های خود را ارائه میکنن. خب مهاجر وقتی به روسیه میرود تا گرفتن پتنت حق کار کردن رو دارد یا ندارد؟ هم سوالم از جانب خب بیننده ها شده و سوالشون خیلی به مورد هم هست، هرچند در اینجا ما میخواستیم دیگر متخصصان باشن و بعضی سوالهای دیگرشان هم بگن، ولی از بس که موضوع ما که گفتیم همین است که در بالا ذکر شد و این خاطر من خوش میکنم به این سوال شما پاسخ بگید چون میدونم که معلومات دارد. بله مهاجر تا آن لحظه که اون پتنت خود را دریافت نکرده است حق کار کردن را ندارد چون که در حالتی که وای با کار برآید کاری وای غیر قانونی حسابیده می شود. تا لحظه دریافت پتنت وای نباید که با کار برآید. روندش چند قدر است؟ در چند مدت میدهند پتنت؟ 1 ماه میکشد و چند قدر؟ روند اساساً از 15 تا 1 ماه از 15 تا 1 ماه بسیار حالت ها تا 20 روز هم میتوانند که دریافت کنند پتنت را. خب یک نفر دیگر هستن. الو سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید. آقا یک سوال داشتم. نام من ابوبکر معلومات اولی دارم لیکن در تاجیکستان قریب 2 سال است که کار موافق نمی‌یابم. میخوام که مهاجرت مهنتی روم لیکن برای مهاجرت مهنتی رفتن باید یگان کسب دیگر رو آموزم یعنی یاد گیرم برای اینکه به این دیپلمی که دارم به این کار کردن نمی‌شود. برای همین دونستم میخواستم که برای یعنی کسب رانندگی یا یگان ساختمان یگان چیز مثلا در مرکزهای کسب‌آموزی کودکی می‌آموزانند یا رایگان است. خب تشکر میکنم. با سوال سفربک فکر میکنم شما پاسخ میگید. با سوال برادر چنین پاسخ میدم که چقدر که در بالا قید کردم مرکز تعلیمی کلانسانی تاجیکستان از روی 3 سمت تعلیمی فعالیت میکنه. یکی از این سمت برنامه مساعدت به شغل اهالی طریق رایگان صورت میگیرد و سمت دیگری آن این سمت خدمت مبلغ گذار میباشد و مبلغ گذار از جانب شهروند صورت میگیرد و سمت سوم ما
این سمت ترتیب عملی سازی و رسمیت اعتراف صلاحیت کلانسالان و والیداسیا میباشد. والیداسیا چیست؟ والیداسیا یعنی شهروندانی که شغل دارند، کسب و هنر دارند اما حجت تصدیق کننده رسمیت ندارند و آنها میتوانند که به مرکزهای تعلیمی کلانسالان تاجیکستان و فیلیال های آن مراجعت نموده طول 10 هفته طریق غیر رسمی با آموزش فرا گرفته میشوند و پس از سپردن امتحان تخصصی به آنها حجت‌های تصدیق کننده داده میشود. یعنی هم پلاکی وجود دارد و هم رایگان وجود دارد و وابسته به طلبات‌های مخصوصی خود را دارد. و برادر گفتنی هستیم که یعنی آنها میتوانند در کدام شهر و ناحیه زندگی میکنند. این زمان مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان در فعالیت خود با 34 فیلیال و 23 نمایندگی در تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری فعالیت میکند. خب تشکر میکنم و اینجا یک نفر دیگر هستند در خط الخط میشنویم. حالا سلام علیکم. سلام علیکم ارماد، از کجا زنگ میزنید و چه سوالی؟ یک سوال داشتم. من یک زنی هستم که در دهات زندگی میکنم و سواد کافی هم ندارم، مکتب میانه را ختم کردگیم. همین زنی هستم که تازه کار هستم و مثلا از حسابی پخت و پزی خانه بوده تازه و میبرایم. مثلا همون شهری به شهری روسیه رفته میتوانم آیا با میگه که به خانه یعنی یگان کمتری روز روی اگر نگاه بین کنی و خوراک تیار کنی و چیز کنی و تو را جای خوب و خوراکی نقل میتیم. برای همین کارها هم پتنت و هم دکمنت کردن در کار است یا نه؟ خب تشکر میکنم برای تماس گرفتن و سوالشون هم فهمو است. خب این نفر خودشان میخوان که به روسیه بروند و خب سوالشون دیگر فهمو است. مرمت شما پاسخ گرفتی روز؟ البته این نفر میخوان که به خارج کشور رفته کار کنند در همون سمتی که آنها به روبوچین خانه و نگاه بینی یگان پیرزن یا پیرمرد باشد میگویند که پتن کردن. البته خیلی که ما قبلا قید کردیم به پتنت فعالیت در خارج کشور این غیر قانونی حسابیده می شود، نابسته از اون که در کدام سمتی که باشد، چی در سمت خدمت رسانی باشد، چی در سمت ساختمان و چی در سمت پخت و پز باشد. مهاجر که به دیگر دولت رفت حتما برای فعالیت کردن باید پتنت کنند. خب تشکر میکنم و مهران شما یک توجه به صفحه یوتیوب هم کنید که اگر سوال آمده باشد و حتما بخونید. سوال هست فکر میکنم. مرمت میگویند که چلانگران یعنی اسلیسرها در تمام کشورها کار یافته میتوانند. آیا در ما چنین متخصصان رو تیار میکنند یعنی با دستگاه‌های زمانوی کار کردن رو یعنی میآموزونند؟ تشکر میکنم مرمت. این زمان مرکز تعلیمی کلانسالان تاجیکستان با تمامی تجهیزات‌های نوی زمانوی سیمخانه‌ها تامین می‌باشند و از روی کسبایی که برادر سوال دادن از روی کسبای چلانگری یعنی چلانگری تجهیزات‌های سن تکنیکی، چلانگری تجهیزات‌های چلانگری تعمیر اتومبیل و این کسبایی هستند که سرطلب هستند و در دولت‌های اروپا کسب آموزانی که در مرکز تحصیل و فیلیال‌های ما تحصیل کردن الکی با جای کار تامین گردیدن و کار و فعالیت میکنن و حتی مینادار هم هستن که در مرکز ما آموزش گرفتن و ما با برادر هم یعنی مصلحت میدهیم که اگر مبادا از عهده کسب برآیند و برای آنها شرط نیست خواندن طول 10 هفته با آموزش فرا گرفته میشن طریق غیر رسمی و بعداً پس از سپردن امتحان صاحب حجت رمزی دولتی داشته وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان میگردند. اگر خواهش آموزش داشته باشند و این چنین مرکز هم میتواند که طریق سمت خدمت بگذار و اگر کم بزاعت باشند یگان جا کار نکنند مثال کار نکنند و آنها میتوانند که با طریق راحت های شعبه های اگنتی مهنت و شغل اهالی مراجعت کنند و با طریق رایگان از 2 ماه تا 3 ماه با آموزش فرا گرفته شده و پس از سپردن امتحان تخصصی به آنها حجت‌های تصدیق کننده داده می شود و بعداً می توانند که به کدام دولت‌های اروپایی که می‌خواهند سفر کنند و در آنجا با جای کاری خود با طریق همین حجت تصدیق کننده دریافت کرده کار و فعالیت کنند. خب تشکر میکنم. اینجا سوال دیگر من خواستم بدهم ولی اینجا مهران شاه میگن که یک نفر در خط علاقه است. میشنیم. حالا سلام علیکم.
علیکم سلام مرحبا. از کجا زنگ میزنید و چی سوال دارید؟ ما از شهر خوجان زنگ میزنم. یک سوال داشتم. مهاجر حقی در ساختارهای دولتی کشوری قبول کننده کار کردن را دارد؟ سلامت باشن. سوال به مورد است. میگن وقتی به روسیه میریم یا کدوم یک کشور دیگر، بغیر از اونه که کارهایی که میگیم میتونیم در ساختارهای اون کشور کار کردن، ما میتونیم یا نمیتونیم؟ مثلا در وزارت، در این یا اون وزارتش یا در این یا کمیتهش کار کردن امکان داره؟ مهاجر در کدام دولتی که میرود اونجا میخواد فعالیت کند، فقط در سمت‌هایی که هستند ساحه‌های خدمت رسانی، ساحه‌های پخت و پزی و ساحه‌های ساختمانی کار کرده میتونند. در سمت کارمند دولت کار کردن در همون دولتی که وای کار اونها مهاجر میشوند. در آن دولت تنها پس از دریافت شهروندی و عقیده من دریافت شهروندی آن کشور میتونن که در سمت‌های بفرمایید. برنامه مستقیم است؟ بله برنامه مستقیم. من فضل‌الدین ساکن شهر یک سوال داشتم. مرحبا. چی سوال دارید؟ سوالم اینه که اما یک دو سال در اونجا میمونند. همین فهمیدنیم که ترتیب بازداشت و دپورت در این کشور چگونه باشد؟ خب تشکر میکنم برای سوال و اینم خب خیلی مهم است سوال. زیاد حالت‌های میشود که ما میفهمیم از طریق روسیه خود از کشوری کره را عبور میکنن و در اون کشور که باید 3 ماه بیستن و اینا زیادتر میستن، حتی 1 سال میستن، 2 سال میستن و دپورتاسیون نمیشن. مثل که در روسیه غیر قانونی باشید زود دپورتاسیون میکنن و حتی 3 سال هم میستن. و درست میگن که همین اصول دپورتاسیون کردن یا بازداشت اینا چگونه است، در کدام حالت‌ها این چیز صورت میگیره در کره؟ موافق سازشنامه بین دولتی روسیه و کره، شهروندان روسیه تا 3 ماه میتوانند که بی روادید در جمهوری کره ایستند و ترتیب دپورت کردن آنها چقدر که این برادر قید کردن 1 سال و 2 سال و 3 سال میستند. این مهاجران به طور پنهانی که با قبل میگن گریخته اینها در آنجا روز به سر میبرند. از مهلت 3 ماه گذشته این طور میستند. ترتیب دپورت آنها همین طور است که هنگامی از مرد این جمهوری کره بیرون برآمدن، آنها رو سرول آنها رو برآمدن نمیمونن، برای که آنها ترتیب سازشنامه بین دولتی رو که ویران کردن، موافق ویران کردن همین ترتیب سازشنامه با آنها سرول جریمه تهیه کرده می شود. چقدر جریمه که از جانب جمهوری کره تعیین کرده شود، سرول آنها این جریمه رو می سپارند و با آنها منع ورود از جمهوری کره زده می شود و پس آنها می توانند که از این دولت خارج شوند. مهلت دارد 10 سال 15 سال یا یک عمر میزنن ممنوع الورود؟ چگونه که ما در تجربه ها نسبت به روسیه دیدیم، دپورت می تواند که 1 عمر هم باشد، یکی بسیارتر از 5 تا 10 سال دپورت زده می شود. وابسته از همون کرداری که آنها در همون حدود آن کشور انجام دادند. تشکر میکنم. یک نفر دیگر هست در خط حلقه بید میشنویم. حالا سلام علیکم. علیکم سلام. مرحبا بفرمایید. با اروپا مراجعه نمویم، لیکن زبان خارجی رو نمیدونم. از سببی که زبان خارجی رو نمیدونیم، آیا ما میتونیم که با خارجی رویم و
در کارهای کشاورزی زبان خارجی لازم می‌شود. خب تشکر میکنم. سوالشون هم فهم است. خب میگن یک کاری کشاورزی میکنیم، اون کاری دیگر میکنن، دانستن زبان اون کشور ضرورت دارد یا نه؟ البته زبان آموزی وقتی که ما به یک دولت اروپا سفر میکنیم، ندانستن زبان این به یک مشکلی های و از بین آورده میرساند. به همین خاطر و تمام آنهایی که شهروندانی که برای فعالیت مهنتی به دولت های اروپا سفر میکنند، امروز مرکز تعلیمی کلانسانی تاجیکستان از روی زبان های انگلیسی، زبان روسی، زبان کوره‌ای، زبان آلمانی و دیگر زبان ها از 1 ماه تا 3 ماه شهروندان با آموزش فرا گرفته می شوند و با آنها حجت تصدیق کننده رسمیت داده می شوند و مصلحت می دهیم که سراول آنها آمده به مرکز و فیلیال های مرکز زبان را آموزند و بعداً به دولت های اروپا سفر کنند تا اینکه در رفت فعالیت کاری مهنتیشان یگان مشکلی ها ایجاد نگردد. ولی شما گفته که زبان کره‌ای هم می‌آموزند، این چیز نبود، این بنا؟ بله در سال 2023 ما پیشنهاد کردیم زبان کوره‌ای که در اجازه‌نامه از جانب که همچون چقدر که معلوم است مرکز فعالیت تعلیمی خود را طبق اجازه‌نامه اگنتی نظارت در ساحه معارف و علمی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای پیش میبرد و ما در سال جاری زبان کوره‌ای را به خاطر آنکه شهروندانی که با دولت کره همچون مهاجر مهنتی سفر میکنند کورس‌های آموزشی در آنجا شهروندان را با آموزش فرا میگیرند و از 1 تا 3 ماه آنها با آموزش فرا گرفته شده، پس از آن با حجت رمز دولتی داشته تامین میگردند. یعنی زبان کوره‌ای این زبانی نوعی که در سال جاری ما در اجازه‌نامه داخل کردیم. خب شما اعلام میکنید فیروز؟ برای کمتر میخواستم در این سمت اعلام کنم. این نفر سوال دادن که ما میتوانیم که در ساحه کشاورزی بیرون از در خارج کشور کار پیدا کنیم. وابسته از طلبات اما شرکت هایی که مهاجران را به کار قبول میکنند. مثال از برای ولیکا بریتانیا یعنی بریتانیای کبیر زنان را در سمت ساحه کشاورزی با دانستن زبان روسی، نه زبان انگلیسی بلکه دانستن زبان روسی نیز در این کشور افضلیت دارند. خب تشکر میکنم و خوب پیامک اومده. خب مرمان میرون شد. اگر به نزد کارفرما مهاجر بیاید که در حدود محله ساختمان زندگی میکند ولی حالا در آن ساختمان کار نمیکند، حجت‌های مهاجرتش را باید چگونه آماده کند؟ این را کارفرما میکند یا خودی کارمند؟ تشکر میکنم. خب سوال فهمو است فکر میکنم. فیروز شما پاسخ میگه؟ البته حجت‌های یک مهاجر در یک ناحیه یا یک منطقه معین برای گرفتن پاتنت گذاشته شده است و خود شهروند به فکرم سوالم میخواد است خود شهروند در دیگر منطقه کار فعالیت میکنند. در روسیه نسبت به همین پاتنت هم خیلی است که شخصی که در یک منطقه پاتنت گرفته شده باشد در دیگر منطقه فعالیت کردن نمیتواند، فقط در حدود همون منطقه‌ای که یا کارخانه‌ای که وای خودش رو به قید گذاشته است و پاتنت گرفته است در همون منطقه یا کارخانه فعالیت کردن میتواند. بیرون از منطقه یا که همون کارخانه‌ای که برای گرفتن پاتنت اجازه‌نامه داده است وای نمیتواند که کار فعالیت کنه و این کار فعالیتی وای غیر قانونی سویده میشه. خب اینجا یک نفر دیگر سوال دادن، میگن که وقتی به کشورهای اروپایی میرویم میشد با هر راهی که میرویم اما زبان و قوانین آن کشور رو نمیدونیم، چگونه جای کار پیدا کردن امکان دارد؟ پیش از همه ما و همه شهروندان یا مهاجرانی که نیت سفر به خارج کشور علل خصوص به دولت‌های اروپایی را دارند
توصیه میدیم که به دانستن زبان، به نداشتن کسب و مهاجرت نروند. البته این توصیه های ما است، در حالی که آنها با یگان راه های معین یا اینکه نامعینی با آنجا سفر کردن. در این حالت در حدود همان کشوری که آنها قرار دارند هستند شرکت های یا که برنامه های دولتی که مهاجران را در این یا آن سمت در همان کشور با جای کار تامین میکنند، در حالی که آنها نمیتوانند و باز آنها میتوانند که کمک های حقوقی از سفارت جمهوری تاجیکستان در آن کشور البته استفاده کنند. خب سلامت باشند. اینجا یک سوال دیگر است، میگم بغیر از عبور مرز راه دیگری به قید ماندن وجود دارد در روسیه؟ خب در روسیه نیستند، بعد مهلت تمام شد و باید مرز عبور کنند. سراول یک چیز رو میخوام به سهم آنها رسانم که همین گذشتن عبور سرحد نیست غیر قانونی است. گذشتن عبور سرحدی که آنها وقتی که از تاجیکستان باشند یا از یگان دولت دیگر به روسیه که میروند، هدف اساسی خود را باید در ورقچه های مهاجرتی درج کنند که آنها به کدام سبب. اگر 3 ماهی که میگویند 3 ماه به خاطر فقط به خاطر مهمانی میروند. وقتی که به مهمانی میروید در روسیه قاعده است، قاعده 90 به 180 شهروندی که 90 روز در حدود فدراسیون روسیه میایستد باید که 90 روز دیگر از این منطقه بیرون براید. تنها پس از 90 روز باز علاوه میتواند که باز درآید. بسیاری از شهروندانی که به ما مراجعت میکنند که من دیپورت شدم، ما سبب‌ها رو میپرسیم. سبب‌ها که من عبور مرز کردم، باز پاتنت کردم، پاتنتی من قلبکی برآمد، یا اینکه جایی که من در آنجا خودم رو به قید گذاشتم به طور قلبکی به قید گذاشتم. این همون سبب‌هایی که است که آنها خودشون رو هدف اساسی خود رو برای درآمدن مهمانی نشان میدهند و با فعالیت در آن کشور مشغول میشن. این همون سبب‌ها رو داره. خوب، تشکر میکنم. و اینجا باز سوال ها خیلی زیادن و بیننده ها میتوانند که رقم های مفعول است 92 743 1008 و 555 56 1006 میتوانند با این رقم ها تماس بگیرن و سوال های خود را ارائه بکنن. خوب، سوال دیگر اینجا گفته است که وقتی در روسیه پاتنت نمیکنیم مجازات چی است؟ وقتی که در روسیه پاتنت نمیکنن، مجازات از 3 تا 5000 روبل روسی جریمه و از سطح پایان‌تر که باشد از 3 تا 5 سال بیرون کردن از حدود روسیه. بیرون کردن از حدود بله. روسیه. مجازات اساسی که یعنی که چگونه که با اصطلاح حاضر دپورت میگن، آنها نمیتونن که با مهلت 3 تا 5 سال به روسیه وارد شوند. خب سفربک، اینجا یک سوال دیگر اومده است، میگن که مهاجر میتواند پیش از سفر در حدود تاجیکستان برای در روسیه کار کردن پاتنت بگیرد، در اینجا حجت ها درست شود و بعد هم برود؟ چقدر که معلوم است مرکز تعلیمی کلانسرای تاجیکستان تنها با حجت کسبی شهروندان رو تامین میکنند و وکالت دادن پاتنت یا اجازتنامه در داخل تاجیکستان رو ندارد. و بهترش به این سوال برادر جواب بیان، چون که این سوال بسیارتر باشه. مهم این که در داخل تاجیکستان این چیز میشود، امکان دارد یا ندارد؟ خب بیاد فیروز جان، یک نفر از اول این پیوست کنیم. الو
السلام علیکم. علیکم السلام مرحمت. بفرمایید از کجا زنگ میزنید و چه سوال؟ من صبرینه هستم از شهر ناقد زنگ میزنم. خب مرحمت صبرینه. میخواستم پرسم درباره مهاجرت یک سوال که من زن هستم از شوهرم جدا شده، 2 کودک دارم. میگن در روسیه کار ساختمانی معاشش بلنده. من میتونم همچون زن مثلا کسی همین شکست و سیاش که من عبای کچه یاد گرفته در روسیه کار یابم. همچون مهاجرت کنم برای اون کسب یاد گرفتن. این مگر وزبین نیست؟ کار وزبین نیست برای شما خواهر؟ خب رنگ و بار داخلی وزنی نیست، لیکن برای زن من 2 کودک دارم، مجبورم که به این کارو مشغول شوم و روزگارم با پیش برم. سلامت باشن خواهر، سلامت باشن. خب ما هم نمیخوایم که با همین گونه کارهای خیلی وزنین برون زنهای ما در مهاجرت باشن. خب به هر حال فکر میکنم سفر به شما پاسخ میدید. بله، ما با مشتری محترم چنین پاسخ میدیم که و وقتی که آنها با مرکز تعلیمی مراجعت میکنن و فیلیال های آنها کارمندان آنجا تمام کسب اختصاصی که در آنجا هستند برای چی زن و برای چی مرد پیشنهاد میکنن، لیکن وابسته به همون کسب اختصاصی که در اجازهنامه وابستگی دارد، اگر با سلامتی زن یعنی بر روحیه زن اگر وزبی نباشد و کسب مردانه باشد میتوانند که آموزش بگیرند و حتی ما شاهد آن هستیم که در همه دوره سال 2023 از روی کسب اندوچی و رنگوبرچی زنها خواندن، تحصیل کردن و با دلیل تصدیقش هست و وابسته از زن از مراجعت میکنن، میبینیم حالت آنها رو میبینیم، یعنی سن و سال آنها و آیا بعدا با آنها سوال جواب پرسیده میشن در کجا کار میکنن، چی گونه یعنی اندوچی رنگوبرچی در کدام کاری آنها مثلا رنگوبر یا دیگر کارها رو به انجام میرسونن. بعد سوال جواب بعدا ما میتونیم که زنها رو نیز با کسب‌های مردانگی هم با کسب آموزی فرا بگیریم با خواهشی خودشون و عریضه مینویسن با طریق گرفتن عریضه. یعنی امکان داره تنها وابسته به طلبات هایی که با مخصوص کی هست در حالا یک پیامک از فکر میکنم مرحمت مهران شما پیامک. خارج کردن شهروند خارجی از قید جای استقامت در خانه یگان خویشاوندانش حتمی است. مثلا اگر بار اول به مهاجرت رفته خود را در خانه یگان خویشاوندانم به قید گیرم، برای کار در یگان منطقه معین ساختمان باید جای قید پیشینه‌ام را تازه کنم، این جریمه ندارد. تشکر میکنم. مرحمت فیروز. برای که این نفر میخوان در دیگر منطقه کار فعالیت کنند، لیکن اینها سوال دارن که همون ادرس یا جای زیستی ما پیشینه اون آیا به این ضرر دارد یا نه. نه، البته این با آنها یگان تاثیر نمیرساند. آنها میتونند به ممانعت برای گرفتن پتنت درخواست گذارند، چی ادرسی و پیشینه هاشون که باشد با آنها یگان مشکلی نمیرسند. خب تشکر میکنم. در همین مرکزی خب کلان سالان بیشتر به کدام سمت بیشتر مراجعت می شود برای خب آموختن و نمیدونم کسب گرفتن؟ کدام میگن کسب ها طلبات بیشتر دارد؟ بله، اکثریت شهروندان خصوصا مردها بسیارتر مراجعت میکنن وابسته به گرفتن شهادتنامه کسب اندوچی رنگوبرچی، خشچین، بتونریز، طریق سمت ترتیب عملی سازی و رسمیت اعتراف صلاحیت کلانسالان و والیداسیا، یعنی آنهایی که شغل دارند اما حجت تصدیق کننده کسبیت ندارند. بسیارتر به همین کسب مراجعت بسیار میشن. در همین دوره سال 2023 علاقه نظر به زنها، مردها مراجعت بسیار کردند و زنها هم هستند دایر به کسب اختصاص‌های دوزندگی، قنادی، آشپزی، لیکن اکثریت آن زنها در داخل تاجیکستان کار و فعالیت می‌خواهند کنند. اما مردها بیرون از تاجیکستان در دولت‌های اروپا از روی کسبی که در بالا ذکر کردم بسیارتر مراجعت می‌شود، ولی طلبات هستند دایر به این مسئله. خب تشکر میکنم. اینجا یک سوال دیگر است، اینم از جانب یک شنونده ما است. وقتی از سوی مقامات تاجیکستان در خارجه با کار تامین میکنند
هنگام پایمال شدن حقوقشون همون نهاد تاجیکی کمک میکنندشون یا نه؟ خب میشه اگنتی با کار تامین کنه؟ مثلا با کدام یک شرکت خارجی شرطنامه میکنه و کار تامین میکنه. خب ولی حقوقشون در اون کشوری قبول کننده مهاجر پایمال میشود. اینا برای پایمال شدن حقوقشون به نهاد تاجیکی مراجعت کنند. خب مساعدت میکنن یا که نه؟ خب سوال هست، بیاید اول به این سوال پاسخ میگیم و بعدا دیگر نفره پیوست میکنیم. مرمم. البته وقتی که از طرف چی خدمات مهاجرت باشد چی از طرف اگنتی با کار تامین کنی در خارجه شهروند اگر با کار تامین شده باشد در حدود مثال در حدود روسیه و در آنجا حقوقی وی پایمال شد، وی میتواند که به طرف همین شخصی که اون رو و اگنتی با کار تامین کنی در خارجه مراجعت میکند به خاطر که آنها شرطنامه دو طرفه دارند. موافق همان شرطنامه در آنجا آورده شده است که در حالتی که حقوقی وی پایمال می شود وی به کجا باید مراجعت کنند. در بسیار حالتها وقتی که در حدود دیگر دولت حقوقی وی پایمال می شود، البته با دستگیری سفارت جمهوری تاجیکستان در همان کشور میتونن که این پرابلم ها رو حل و فصل کرد. بعضا مهاجران میگن که ما شما را میشناسیم، شما گفته کار رفتیم. همون نهاده که مثلا اگنتی با کار تامین کنی در خارج کشور که ما شما گفته رفتیم ولی در اونجا فریب خورده. به همین خاطر میگن که خب به همین نهاد مراجعت کنیم، خب مساعدت میشد یا نه؟ خب به هر حال اینجا یک نفر دیگر هستن در خط علاقه، بیت میشنویم. از کجا زنگ بزنید و چی نام داره؟ سلام بابا جون، ما احمد شای کوهی زنگ میزنم. همیشه یک سوال داشتم شما به همه مهاجر اگر در روسیه کیدات کنندش روز چه پولش کشیده گرفته میتونه یکون روحش حتمی؟ خیلی گفتید فریب دهد، کارفرمای روس فریب دهد یا کارفرمای توجی؟ بابا جون همه خیل کارفرمای روس. تشکر. خب تشکر میکنم برای تماس گرفتن و خب مرحمت فیروز، میبینم اکثر سوال هایی که میشد بیشترش شما پاسخ میدید چون به شما داده میشد. مرحمت. بله، وقتی که از طرف کارفرمای روس با حقوقهای مهاجر پایمال کرده می شود، در این حالت مهاجر با مقامات وکالتدار در همون کشور و مقامات های حفظ حقوق در آن کشور می توانند که مراجعت کنند و وابسته به حل پرابلم های خود به آنجا می توانند که مراجعت کنند و پرابلم های خود را حل کنند. تشکر میکنم. اینجا یک نفر دیگه سوال داده است که در روسیه پاتنت حتمی است، در اروپا چی طلبات است؟ اونجا هم پاتنت و قید گرفتن یا چیزهای دیگر است؟ در اروپا بسیاری از دولت ها طریق ویزا یعنی که روادید کاری فعالیت کردن ممکن است، چگونه که در موافق سازشنامه بین تاجیکستان و روسیه روادید نو با واسطه پاتنت فعالیت کرده میشد. در اروپا باشد همین چیز با روادید کاری، تنها بعد دریافت روادید کاری آنها میتوانند که فعالیت کنند. البته که وقتی که آنها روادید کاری نیز میگیرند، آنها در وقتی ورود به همان دولتی که آنها میخوان چی سفر کنند، چی دولت‌های اروپایی باشد، آنها بعد از ورود خودشون رو با واسطه همون روادید کاریشون در آنجا با قید میگذارن برای فعالیت مهنتی کردن. این خیلی پاتنت و این چیزا نمیگیرن مثل که در روسیه کار میکنن؟
نه بسیارتر شخصانی که به اروپا برای کار میروند از اینجا از این دولت از دولت خودمون پیش که با کارفرمای خود در علاقه شده موافقه میکنند بعد به کار میروند. بله تشکر میکنم. یک نفر دیگر هستن در خط علاقه. السلام علیکم. و علیکم السلام. مرحبا بفرمایید چی سوال دارید؟ من میتونم هستم از دنیای رودکی. مرحبا. یک سوال داشتم. میخوام به ترکیه به کارکنی روم در اون مهمانخانه به حیث همون کارگر مهمانخانه کار کنم میخواستم فهمم که از اون دیپلمی و تاییدی ندارم آیا میتوانم که در آن دیپلم همین کار میخواستم یعنی که در مهمانخانه کار کنم. تشکر. تشکر. ممنون. اینا میخوان که در مهمانخانه کار کنند در ترکیه و میگن که اما معلومات ندارم و میتونم کار کنم یا نه در ترکیه. با این سوال ما جواب میتونم بعدا میتونم که برادر ایلوه کنن. چقدر که معلوم است به حجت تصدیق کننده رسمیت در مهمانخانه ها خصوصا در دولت های اروپا در اکثریت جای های آنجا به حجت تصدیق کننده کسبیت به کار قبول نمیکنند و مرکز تعلیمی کلانسوی تاجیکستان میتواند که این گونه شهروندانی که میخوان در مهمانخانه در اروپا در دیگر دولت ها کار و فعالیت کنند ما کسب مأمور مهمانخانه در اجازهنامه جایگیری میباشد میتوانند مراجعت کنند و ما آنها را از روی کسب مأمور مهمانخانه در دایره کدام سمت چه سمت برنامه مساعدت به شغل اهالی یا چه سمت خدمت مبلغ‌گذار یا طریق شهادت مکنونی مراجعت کنند و ما آنها را با آموزش فرا میگیریم. یگان مشکلی نیست و به دیپلم رفتن یعنی این ممکن که در مسئله کاری مشکلی ایجاد برمیان آید و بعدا آن مبلغ هایی که سفر کرده به دولت های اروپا می روند از همه بهترش توصیه میدیم که اول اومده به مرکز تعلیمی که عین زمان این کسب رو دارد مأمور مهمانخانه از روی کسب مأمور مهمانخانه مراجعت کنند تحصیل کنند و صاحب حجت رسمی شوند و بعدا رفته در مهمانخانه های اروپا کار و فعالیت کنند. و میخوام اضافه کنم که امروز شهروندان یعنی گریزگان دولت جمهوری اسلامی افغانستان که در جمهوری تایسان زندگانی میکنند اکثریت آنها یا قسمی آنها در مأمور مهمانخانه به نام خیلتون و دیگر مهمانخانه‌های خارجی در تاجیکستان کار و فعالیت میکنند و مرکز تعلیمی بنابر سببی که با نداشتن حجت تصدیق کننده رسمیت از روی مأمور مهمانخانه ما با تشکیلات جمعیتی کودکان مهاجران و شهروندان احتیاجمند یعنی RCVC رفته در آنجا طریق شهادت مکنونی آنها رو با آموزش فرا گرفتیم و عین زمان آنها صاحب حجت تصدیق کننده کسبیت میباشند با کسب مأمور مهمانخانه و کار و فعالیت خود رو به یگان مشکلی به یگان چیز دوام داده ایستادند. یعنی توصیه ما با مشتری محترم همین است. خب تشکر میکنم. اینجا یک نفر دیگر هستن در خط علاقه بیاد میشونیم. الو سلام علیکم. علیکم سلام. مرحبا. من یک سوال داشتم. همین در تاجیکستان یک مرکز هست آیتیشنیک تیار کند برای خارجه رفتن و در خارجه کار کردن. تشکر میکنم. سوالشون فهمو در مرکز شما یا خب مرکزهایی که شما همکاری دارید با ایشون آیتیشنیک برنامه سازهای خیلی کسبی آماده میکنن یا نمیکنن؟ چون در بازار مخصوصا در بازار مهاجرتی اروپا با این گونه متخصصان میگن کارشناسان خیلی طلبات هست. ما مرکز تعلیمی کلانسوی تاجیکستان دایر به سوالی که مشتری محترم دادن ما از روی کسب اساسهای آموزش کامپیوتر فعالیت میکنه مرکز تعلیمی کلانسوی تاجیکستان، لیکن دایر به او برنامه هایی که آنها میخواهند آموزند میتوانند که به مرکز از همه بهترش مراجعت کنند و بعدا ما با آنها مثال فهمیم که چی گونه برنامه ها. بعضی نفران هستند که میخوان با دولت های اروپا رفته در کسر همچون خزینه دار کار کنند، یعنی دونستن کامپیوتری آنها چی گونه حساب کتاب یا که برنامه سازی، یعنی آنها میتوانند که
چون که در اینجا بحث نمیره و بحث چیز نمیکنیم، از همه بهترش مراجعت کنیم و تمام معلومات های درکاری رو در صحبت یکدیگر فهمیده و اونها جواب پاسخ رو میدیم، یعنی معلومات مفصل داده میتونیم. چون که ما تنها از روی کسب اساسهای آموزش کامپیوتر در دایره برنامه‌های تعلیمی که قبول گردیده هستند در اونجا هستن. ممکن که برنامه‌های ما با اون چیزی که مشتری محترم میخوان راست نگیره، به همین خاطر ولی مرکز شما بیاید یک نفر دیگه هست میشنیم. الو سلام علیکم. علیکم سلام، مرحبا بفرمایید. اکا خوبیم تینگه؟ تشکر. از کجا زنگ بزنه چی مونده شنونده گرامی؟ ما راست دیگه با طرفای دنغره زنگ بزنیم، همین مسئله سلامتی قطعی میگم بپرسیم اکا جان. خب یک برادرمون در رسیه راست دیگه افراد زنگ میزنیم او قدر سلامتیش خوب نیست، احوالش خوب نیست. همه در ما فهمیدنی بدیم که مثال همه آدمای مهاجر را وقتی کسل میشه، مثال دستکاری که در جایی که نباشه همه را کاری نیم تر بی پاموش میگن همی چیزای تیبی خیلی هستن یا آدمای تیبی اصلا در طرف دولت هن یا خودشون میروند. بعد اینا فهمیچ نیم چیزا داره برای بگم برادر من 2 هفته خواب درست دیگه کسل خیلی خواند توبت گیریم شرایطش نشید ایجای کار اوانه نیش که دادن اولی چی کدن اصلا همی خیلی وقتی کسل میشه همی کارگرو مهاجر رو اساسا. تشکر میکنم برای تماس گرفتن و سوالی که خیلی مهم بود فیروز جان وابسته به همین سوال پاسخ بگه، چون خیلی مهم است که در همین مورد شنونده های بیننده های ما و شنونده های ما معلومات بگیرن. سوال کم ترک چیز بود که چگونه سوال دادن وقتی که بیمار میشوند بله در روسیه تبابت میگیرن. خدمت رسانی تیبی چگونه است در روسیه؟ خدمت رسانی تیبی وقتی که موجود در یک دولتی مثال روسیه می رود، خدمت رسانی تیبی با اون اگر که به طور رایگان در نظر داشتگی باشند تنها با واسطه سغورتای تیبی که آنها میگیرند، با واسطه سغورتای تیبی که در آن نشان داده شده است که کدام بیماری ها و کدام کسلی ها و در کدام حالت ها با این شخص یاردم داده میتواند در همون چیزش آورده شده است، سغورتای تیبی که وای میگیره. تنها با واسطه همون میتواند که کمکی تیبی رایگان و بعدا اصلا در کار اونجا در پایان صحبتشون هم گفتن که خب یک نفر نزدیکشون که کار کرده بود در یک مثلا شرکت ولی بعد از بیمار شدنش از کار راندن، یعنی این حق داشتن یا نه؟ این حق اساسا در همون شرطنامه کاری که بین کارگر و کارفرما بسته می شود، همین خیلی یک پونکت میگن، یک بندی همون شرطنامه در آورده شده است که در کدام حالت ها شرطنامه قطع کرده می شود. اساسا موافق تجربه‌ای که ما میدونیم شرطنامه مهاجران با در سه راه مقصد قطع کرده می شود، از طرف کارگر، از طرف کارفرما و از طرف نیترالی نه از طرف بی‌طرفی در کدام حالت می شود؟ در حالتی که بیمار مهاجر بیمار می شود و با کار برآمده نمیتواند، در این حالت شرطنامه وی به طور خودکار میتواند که قطع گردد. این حالت ها در شرطنامه که وی میبندد در آن آورده شده است، حالت های قطعی شرطنامه. همین بند بوده که وقتی بیمار کارمند بیمار می شود دیگه از کار باید رانده شود، همین گونه بند داشت است این شرطنامه های اونها. من بسیارتر که ما با بریتانیا کبیر کمی همکاری میکنیم، در آنجا در شرطنامه‌اش همین خیلی بند آورده شده است که قطع شرطنامه از شرطنامه در سه حالت شرطنامه میتواند قطع شود، چون که من گفتم از طرف کارفرما، از طرف کارگر و به طور بی‌طرفی نیترالی که گفتیم. در شرطنامه کاری که با مهاجرانی که به بریتانیا کبیر میروند در شرطنامهشون
همین خیلی بند هست که قطعی شرطنامه گفته. قطعی شرطنامه در سه حالت میشه. یعنی قبل از است که همین بندی که بیمار باشد از کار رونده شود این گونه هم بود است. این گونه هست در شرطنامه ای که آنها میبندن، هست که اگر که مهاجر یا شخص بیمار میشود و کار کردن نمیتواند، این در وضع نیترالی میشود. خب چگونه که وای وابسته از چی خیلی بگیم، وای میخواهد که کارش دوام یابد، کارفرما یا کارفرما میخواهد که کارش دوام یابد، در این حالت که وای نمیتواند به کار برآید، کارفرما میتواند که از همون بند شرطنامه استفاده بوده یک مهاجر دیگر رو به کار قبول کند به خاطر پیشرفتی. یعنی اون کمک طبی نمیکند و از کار میراند. خب خیلی عجیب است. تشکر میکنم واقعا. نه چگونه که من گفتم وقتی که آنها به کار میروند، کارفرما پیشکی به آنها معلومات درباره سقوط‌های طبی آنها را میدهند که در کدام حالت‌ها میتوانند که استفاده برند، در کدام حالت‌ها که میتوانند استفاده نبرند. و چگونه که گفتن که 2 یا 3 هفته اگر که آنها در موافقه با کارفرما پیشکی موافقه کرده باشند، در این حالت میتوانند که او را از کار نرانند. نه که در حالتی که شخص بیمار شد و نمیتواند که کار کند، در این حالت شرطنامه وی به طور خودکار میتواند که قطع کرده شود. تشکر میکنم. اینجا یک نفر هستن در خط علاقه بید. یک سوال آماده است، این در یوتیوب بیاید میرانشو بخونن چی سوال است. یک نفر نوشته است سوالی من به هر دوی شما، برای چی زنهای ملت ما به مهاجرت میروند؟ سببش در چیست؟ این تحلیل میخواهد و خوب سفر بک. از نگاهی همچون من کارمند مرکز تعلیمی کانسولین تویستان باید با مشتری محترم رسونم که سراول مسئله مهاجرت رفتن شهروندان این در تمام دولت جایگیر میباشند و مهاجرت رفتن هم این بگیم با آسانی صورت نمیگیره، چون که در اینجا از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با دیگر دولت‌های ترقی کرده سازشنامه‌ها برمیان میآید، سازشنامه‌ها بسته میشوند و بعداً ما به مهاجرت مهنتی میرویم و مسئله از رفتن مهاجرت مهنتی این زمان بگیم در داخل تاجیکستان یکی از سبب‌ها بگیم مثال مسئله بیکاری رو به نظر میگیرند. امروز در نیروگاه برقی آبی روغن چقدر متخصصا لازم هستند. مقصد ما همچون مرکز تعلیمی کانسولین تاجیکستان وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در تمام شبکه‌های اجتماعی فیسبوکی پنگ کرده مسئله با جای کار تامین نمودن شهروندان، اما زنها اکثریت آنها بنابر سبب بگیم برای مبلغ کلان به دست آوردن آنها مهاجر میشوند و این برای رفتن آنها و برای نرفتن آنها مثال ما نه آنها با طریق مجبوری رفته میشن نه با طریق بگیم دیگر کارها، یعنی از خود آنها وابستگی دارند. آنها میتونن که در همین داخل تاجیکستان هم یک کسب بزنن و رفته همچون یک صاحب کاری خرد یا که در یک بگیم آرایشگری، در یک سیخ دوزندگی، در یک مثال سیخ آشپزی یا قنادی کار و فعالیت کنند و یعنی آنها بگیم برای به دست آوردن مبلغ‌های کلان مالیوی به همین خاطر به مهاجرت مهنتی سفر میکنند. یعنی یکی از سبباش همین. تشکر میکنم. شما الهام میکنید فیروز؟ بله میخوام الهام کنم. بسیارتر زنها به مهاجرت به کدام سبب‌ها میروند؟ به سبب‌های کمبیزاعتی و که تنگ دستی آنها رو مجبور میکنه که به مهاجرت برای دریافت کمی هم باشد مبلغ زیادتر به مهاجرت میروند که در حالی که یگان زن یگان مادر نمیخواهد که فرزند خود را در همین کشورش گذاشته به مهاجرت رود، نمیخواهد که در مهاجرت عذاب کشد و در حالی که او میداند که در مهاجرت به او چی مشکلی های پیش می آید، لیکن بسیارتر از حساب همین کمبیزاعتی و تنگ دستی زنان را مجبور میکند که مهاجر شوند.
خب تشکر میکنم. هرچند همین روند مهاجر شدن خواه از سوی زنها خواه از سوی مردها در دیگر کشورها هم هست. مثلا میبینیم که خیلی زیاد این چیز یک تمایل جهانی است که میشود، ولی خب باور داریم که در آینده نیز مهاجران ما مخصوصا مهاجر زنهای ما خیلی کمتر خواهند شد و برای رشد و نموی کشور کار میکنن. و اینجا یک نفر دیگر است، نفر آخر است فکر میکنم بیاد میشنویم. حالا علیکم السلام. مرحبا، از کجا زنگ میزنید و چه سوال دارید؟ من نامم نیلوفر. خب مرحبا نیلوفر. من در کاشانه هوشم کار میکنم. از دستم تمام هنرهای آرایشی میآید. خب میتونم به خارجه رفتن کاشانه هوشم کشایم یا مهاجران حقی در خارجه با بیزنس مسئول شدن ندارم؟ خب تشکر میکنم برای تماس گرفتن نیلوفر و سوالی که بود. هرچند یک اشاره هایی هم بود پاسخ گفتن از جانب فیروز در یک سوالی که قبلا بود، ولی خوش میکنم که یک کمی پرتر باشد. این نفر میخوان که فعالیت صاحبکاری داشته باشن، کاشانه حسن بکشاین یا در کدام کاشانه حسن که هست کار کنن. مرحبا. بله، این نفر میتوانند که در یگان کاشانه حسنی که چی در روسیه و چی در دیگر دولت ها است میتواند که فعالیت خود را آغاز کند و برای کشادن کاشانه حسن چگونه که من قبلا ذکر کردم، به عقیده من تنها در حالت مشترک میتواند که این روند صورت بگیرد و او میتواند که در یگان کاشانه حسنی که در دیگر دولت است در آمده کار و فعالیت کند با واسطه اجازتنامه کار. خب تشکر میکنم برای یک صحبت خیلی پرمحتوا. واقعا هم خب سوال ها هم خیلی زیاد است، ولی وقتی ما هم میبینیم که خیلی زیاد ما صحبت کردیم، بیش از 1 ساعت صحبت انجام دادیم و خب موضوعی هست که در آینده هم به این مسئله برمیگردیم و همینطور با سوال های خیلی زیاده که هم عین حال ما نتوانستیم که ارائه کنیم و هم از بیننده های سرشمار ما که تماشاشون خیلی بیشتر بود و تماس گرفتنشون هم خیلی بیشتر شد، نتوانستیم که همه ایشون را پیوست کنیم. خب این موضوع هست که موضوع خیلی داغ و در اطرافش میشود خیلی بیشتر صحبت کنیم. بیننده های گرامی، هم صحبتان ما بودن سفربک گلوف، کارمند مرکز تعلیمی کلانسانان تاجیکستان و اینچنین فیروز جان مرادوف، هماهنگساز مؤسسه دولتی، مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر در شهر دوشنبه. و یادرس میکنیم که بیننده های گرامی، این برنامه آخری ما نخواهد بود و برنامه و موضوع های خیلی مهمی دیگری هست که ما در برنامه مهاجرتی به خطر در روزهای دیگر مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. در اینجا میخوام به برنامه نوبتی مهاجرتی به خطر حسنی انجام ببخشیم و برنامه های دیگری ما در روزهای دیگر طریق همین موج آیلا تیجی پخش خواهند گردید. خیر.